درود. چرا یکی یه ماه میره باشگاه یهو بعد یه ماه یهو پف میکنه، یا مثلا یکی دیگه میره باشگاه بعد 5 الی 6 ماه هنو به او حجم بدنی یا او تیپ بدنی دلخواه خودش نمیرسه؟ چرا مثلا سینمون اصلا با همون قهره؟ چرا؟ تو این ویدیو میخوام 6 نوع تیپ بدنی رو به شما معرفی کنم. خب اولین تیپ بدنی ما تیپ بدنی اکتومورفه. این نوع بشر رو که خدا خلق کرده دقیقا شبیه سیم تلفن میتونه باشه. به چه علت؟ چون چربی سوزی تو این افراد بسیار بالا، یعنی میشه گفت متابولیسمشون خیلی بالا و عضله سازی تو این افراد بسیار بسیار سخته. بریم سراغ دومین دسته از تیپ های بدنی، مزومورف. این نوع تیپ بدنی اصلا تیپ بدنی خیلی عجیبیه. یهو دیدی با یه ست پرسینه یهو عضلات بشر زد بیرون و عضله سازی خیلی تو این افراد خوب انجام میشه و ریکاوری خیلی خوبی دارن. بریم سراغ سومین نوع تیپ بدنی یا همون آندومورف که این نوع تیپ بدنی گفته میشه که عاشق چربی و عاشق عضله سازی پنهانه. عضله سازی پنهان حالا چیه؟ به نوعی عضله سازی پنهان این افراد جوریه که بدن این افراد زیاد تمایل داره به ذخیره چربی، همچنین یه کمی چربی به نوع آب که میخورن چاق میشن. به همین علت عضله سازی هم تو این افراد خیلی خوب اتفاق میفته، ولی عضله سازی پنهان.